Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vela ve ba'd. An Enes ibn Malik radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem neha an bey'i thimari hatta tuzhi. فقيل له وما تذهي قال حتى تحمر. از انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ روایت است او فرمود که رسول الله صلی الله علیه وسلم از خرید و فروخت حاصلات زمین بالای زمین منع کرد حتی که تذهی، حتی که او قابل استفاده شود. گفتی وقت که پرسان کرده شد تذهی چی معنی دارد؟ نبی صلی الله علیه وسلم فرمودند حتی تحمر، حتی که رنگ از او تبدیل شود، یعنی سرخ شود، مثل که سیب سرخ می شود، یا اینکه بعضی سیبا هستند به شکل زرد می شود، یا مثلا خربوزه هستند شکلش زرد می شود بعد از اینکه پخته شود یا قابل استفاده شود. و امروز ما یه حدیث را که پیش کردم از صحیح بخاری با نمبر 2114 است و این حدیث در صحیحین، در صحیح بخاری و صحیح مسلم و در حدیث عبدالله ابن عمر، عبدالله ابن عباس، حدیث جابر، قسمی که در اینجا از انس ما نقل کردیم از صحابه اکرام هم منقول است و در صحیح مسلم از ابو هریره رضی الله تعالی عنه نیز روایت شده. در روایت جابر ابن عبدالله رضی الله تعالی عنه آمده قال نهى النبی صلی الله علیه وسلم، جابر رضی الله تعالی عنه گفت که رسول الله صلی الله علیه وسلم منع کرده ان تباع الثمرة حتی تشقها، که خرید و فروخت کرده شود یا فروخته شود حاصلات زمین یا اینکه میوجات حتی که تشقها، که او رنگی از او تبدیل شود. پرسان کرده شد چیست و ما تشقه؟ قال تحمار و تصفار، که حتی که رنگ از او سرخ شود یا رنگ از او زرد شود. و یوکل منها، که از او استفاده کرده شود و از او خورده می شود، یعنی قابل خوردن شود. و این حدیث متفق علیه است. و همچنین حدیث عبدالله بن عمر رضی الله تعالی عنهما. البته این سببش است که تمیمی رحمه الله ذکر کرده که دو وقت است در یک سال و بسیار وقت سخت و سبب فساد کشتزار یا سبب نقصانات در کشتزار می شود، در حاصلات می شود. و او اوقات یعنی وقتی که نقصانده و ضرر رسان برای کشت است و دو وقت است. یکی وقت سقوط ثریا، که ثریا ستاره غایب شود. ثریا یک ستاره مشهور و معروف است، قسمی که در حدیث دیگری آمده رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمودند لو کان الدین بالثریا لناله رجال من الفرس، اگر دین در نزد ستاره ثریا هم اقدر در فاصله اقدر موجود می بود دور، البته مردان از مردهای فارسی زبان یا فارسی او را از اونجا رفته هم حاصل می کرد. و اشاره است به طرف علمای حدیث و خصوصا امام بخاری و امام مسلم، امام ترمذی و غیره عاجم یا علمای عجم که علم حاصل کردن. بهرحال ما یک به شکل یک جمله اعتراضی ما گفتم معترضه. البته یه سقوط ثریا، غایب شدن ستاره ثریا، یه سبب آمدن آفات و مصیبت ها بالای کشتزار است. وقتی که این ستاره طلوع میکند در وقت دومی است که یه از جانب مشرق طلوع میکند قبل از برآمدن، قبل از طلوع آفتاب. و این مقام طلوع از این مقام
اما گردش و خط سیر محتاب است و او وقت است که کشتزار همه با پایه طاقت خود میرسد. در او صورت هیچ مشکلی برای کشتزار یا هیچ نقصانی نمیرسد. درباره حدیث ثریا دو حدیثی آمده، دو حدیثی موجود است. یک حدیث عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنه وقتی که گفتن که نبی صلی اللہ علیہ وسلم منع کردن از خرید و فروخت کشت حتی یبدو صلاحها. صحابه پرسید که متى یبدو صلاحها، چی وقت صلاحیت یا قابلیت قابل استفاده می شود؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمودن و در یک روایت ابو هریره فرمود حتی تطلع ثریا، حتی که ثریا ستاره طلوع بکند. و ثریا ستاره طلوع کرد، بعد از او تمام بیماری ها، امراض و آفات که متعلق یا در ارتباط کشتزار است همه ختم می شود و کشتزار از نقصانات یا از امراض وبایی که متعلق کشت است از اونا محفوظ باقی می مانند. و در حدیث ابو هریره رضی الله تعالی عنه هم یہ ذکر است. البته حدیث عبدالله ابن عمر سند از صحیح است، قسمه که گفتن بر شرط بخاری. و حدیث ابو هریره رضی الله تعالی عنه با مجموع سندش یہ به درجه حسن میرسد، یعنی قابل حجت یا قابل استفاده است. فقهای اکرام درباره از اختلاف دارند که آیا یہ ختم شدن یا خلاص شدن بیماری ها که در این حدیث ذکر شده در ارتباط کشتزار و در ارتباط زراعت یا اینکه میوجات و غیره آیا خاص برای ازوست یا اینکه شامل دیگر چیزها هم می باشد؟ در باره از یک از علمای اسلام ابوالعباس رحمه الله می گوید که جمهور رایش است که متعلق به زراعت و میوجات است، حاصلات و با دیگر چیزها ارتباطی ندارد. لیکن بعض علما به این رای هستند که یہ آحات یعنی یا آها مصیبت یا مرض وبایی، امراض وبایی که متعلق حاصلات زمین است، اینها یہ عام است. یہ قسم که کشت شامل است، همچنین بنی آدم هم شامل است. معنی است که وقت که ثریا ستاره طلوع بکند تمام مصیبت و آفات و امراض و مرضهای وبایی که موجود است اونا یا ختم می شود یا کم می شود یا بالکل به انتها می رسد. به هر حال ما درباره از به خاطر گفتگو کردیم چون که امروز ما می بینیم و می شنویم در بعض عالم مجازی و یه حدیث گشت می کند و دست به دست است و مردم در مابین رد و قبول از گفتگو دارن. از خاطر ما هم خواستیم که درباره از برایتان معلومات بدهیم. خداوند متعال قادر مطلق است، با قدرت کامله خود اگر بخواهد و این بیماری ها را با طلوع ستاره ثریا از بین میبرد. البته دو نکته اشاره میکنیم. ثریا به شکل دلیل است طلوع یا غروبش، نه اینکه او مؤثر باشد، بلکه یک دلیل است. با غروبش آفات می آید و با طلوعش آفات از زمین ختم می شود. لہذا ما به این نتیجه می رسیم که طلوع ستاره ثریا سبب ختم بیماری ها هست به خواست پروردگار متعال اگر الله سبحانه و تعالی بخواهد. و صلی الله تعالی علی محمد و علی آله و صحبه اجمعین.